سلام دوستان، توی این نماوا میخوایم با همدیگه توزیع MX Linux رو نصب و بررسی بکنیم. این توزیع شروع توسعه‌اش از کشورهای یونان و آمریکا بوده و دارای 3 میزه کار فلاکس باکس، KD پلاسما و XFCE هستش. همچنین این توزیع از توزیع‌های دیگه نسبتاً سبکتره و برای رایانه‌های قدیمی هم مناسبه و همچنین گویا خیلی پایدار و ساده هم هستش. حالا بریم نصبش بکنیم تا بیشتر باهاش آشنا بشیم. طبق معمول من با استفاده از این گزینه شروع میکنم به ساخت یک ماشین مجازی جدید و اینجا میام و پرونده ایزوی MX Linux رو انتخاب میکنم و Next رو میزنم. خب از اونجایی که MX Linux بر پایه در واقع دبیان هستش، من اینجا میام و دبیان 64 بیت رو انتخاب میکنم و نکست رو میزنم. اینجا هم که اسمش رو وارد میکنیم به این شکل و دوباره نکست و اینجا یه فضا که خودش 20 گیگابایت پیشنهاد کرده و ما هم 20 گیگابایت فضا بهش میدیم و در نهایت اینجا هم میایم یه مقدار رم و هسته های پردازنده بیشتری بهش اختصاص میدیم. خب الان ماشین مجازی ما ساخته شد و من روشنش میکنم. خب حالا اینجا تمام صفحه‌ش هم میکنیم و اینجا برای ما چند تا گزینه آورده که ما همین گزینه اول رو انتخاب میکنیم. خب الان خیلی سریع و بدون دردسر میز کارش برای ما بالا اومد و اینجا میتونیم بریم وارد نصب کنندش بشیم. خب من اینجا نکست رو میزنم، باز هم نکست رو میزنم و استارت رو میزنم. حالا اینجا خیلی جالبه که همزمان با نصب اینجا اطلاعاتی مثل نام رو در واقع از من درخواست میکنه و ما خب تو این بخشش زیاد کاری نداریم، میتونیم نکست رو بزنیم. تو این بخش هم ما زیاد کاری نیاز نیست که انجام بدیم و نکست رو میزنیم و اینجا یه نام کاربری میخواد که ما وارد بکنیم و همچنین یه گذرواژه که من به این شکل یه گذرواژه ساده وارد میکنم و این گزینه رو هم روشن میکنیم و دوباره اینجا هم یه گذرواژه میخواد که من همین گذرواژه رو اینجا هم در واقع اگه بتونم تکرار میکنم که گویا نمیذاره و دوباره باید به قولی بنویسیمش به این شکل و این گزینه اتولاگین رو هم در واقع روشن میکنم و این گزینه که اینجا داره هم خیلی جالبه، Save Live Desktop Changes. ما هر تغییری که توی حالت لایو قبل از نصب انجام بدیم رو میتونیم با استفاده از این گزینه برای بعد از نصب هم ذخیره بکنیم. این ویژگی رو خیلی از توزیع‌های دیگه ندارن. حالا بازم نکست رو میزنیم و اینجا منتظر میمونیم که عملیات نصب کامل بشه. راستی از اینجا هم میتونیم جزئیات بیشتری از مراحل نصب ببینیم. خب الان نصب به طور کامل انجام شده و ما با روشن نگه داشتن این گزینه و کلیک روی فینیش میتونیم که در واقع MX Linux رو ریستارت بکنیم. توی این مرحله کافیه که ما بیایم توی بخش Settings و اینجا هم بیایم توی بخش CD/DVD و اینو بذاریم روی Use Physical Drive و اوکی رو بزنیم و حالا اینجا میتونیم که در واقع اینو یه ریستارت بکنیم تا مشکلی پیش نیاد. خب الان ما همین گزینه اول رو انتخاب میکنیم تا وارد توزیع بشیم. خب به این شکل الان ما MX Linux رو داریم و خوش آمدم اینجا به همون گفت و میتونیم بیایم مثلا توی برنامه‌های مختلفی که داره، مثلا میتونیم بیایم توی ترمینالش، اگه من ترمینالش رو بتونم پیدا بکنم به این شکل و مثلا یه دستوری مثل
نوفچ رو داخل ترمینالش اجرا بکنیم، ببینیم که به چه شکله. حالا اگه من بتونم یه خورده این نسبت ترمینالش رو بزرگتر بکنم که خب خیلی سخته و من ترجیح میدم که تمام صفحش بکنم و به این صورت میبینیم که نصب نیست، ولی به راحتی همینطور که خودش هم گفته میتونیم به این شکل در واقع از توی تارکده نصبش بکنیم. اینجا همون گذرواژه‌ای که دادیم موقع نصب رو میخواد که من وارد میکنم به این شکل و با دستور کلر صفحه رو پاک میکنم و دوباره نوفچ رو صدا میزنم. خب اینجا میبینیم که MX Linux هویت خیلی مستقلی از خودش نداره و مستقیما نشانواره و اسم دبیان رو اینجا به ما نشون میده. توضیح واقعا خوبیه و تقریبا هیچ ایرادی در واقع نمیشه ازش گرفت. حالا الان خیلی خوب این در واقع ماشین مجازی من رو نتونسته بشناسه و یه خورده عملکردش ضعیف هست، ولی خب احتمالاً به خاطر مجازی بودن در واقع رایانه هستش و اگه به صورت مستقیم روی رایانه همراه هم نصب میکردم احتمالاً به صورت کامل میتونست باهاش سازگار بشه. ولی در هر صورت من که واقعا ازش راضیم. البته الان توی محیط XFCE هستش، ما محیط های KDE و فلاکس باکس رو هم قرار بود که بتونیم داشته باشیم، ولی خب در حین نصب من جایی ندیدم که بتونیم در واقع میز کار رو خودمون انتخاب بکنیم و به جای XFCE مثلا KDE رو نصب بکنیم. این تنها ایرادیه که من میتونم ازش بگیرم، ولی از جنبه های دیگه واقعا هیچ عیب و نقصی نداشت و من کاملا ازش راضیم. خیلی خیلی ازتون ممنونم که توی این نماوا هم همراه من بودید. اگه نماوا براتون مفید بود یا ازش خوشتون اومد، خواهشمندم که حتما بپسندیدش و خیلی خوشحال میشیم اگر که دیدگاه خودتون نسبت به این توضیح رو توی بخش دیدگاه ها با ما به اشتراک بذارید. اگه دوست داشتید میتونید توی کانال هم مشترک بشید تا نماواهای بعدی من رو از دست ندید. تا نماواهای بعدی، خدا یار و نگهدارتون.